سلام، من فلورم. امیدوارم که حال همه شما خوب باشه و روز مادر رو به همه مادران عزیز تبریک میگم. امروز میخوام براتون یه صبحونه مخصوص و خیلی خوشمزه فرنچ توست درست کنم. من یه مقدار آب پرتقال تازه میگیرم. فعلا در همین حد کافیه. الان من اینو از صافی ردش میکنم. حالا من موادی رو که باید نونم رو توش خیس بدم آماده میکنم. اول 2 تا تخم مرغم رو میشکنم، بعد با این به همزن خوب میزنم، بعد شیرم رو میریزم، یک کمی کنم، بعد آب پرتقالم رو میریزم، یک کمی دیگه شیر میریزم، دارچین، و بعد ناتمگ. تقریبا نصف این ناتمگ رو من رنده میکنم توی موادمون. اوکی، ناتمگ من این حد بوده، من نصفشو رنده کردم. تمام موادش همین بود. این نون من هول ویته که من 2 روز جلوتر درست کردم. معمولاً برای فرنچ توست از نون بیات استفاده میکنن. من حتما توی یکی از برنامه هام رسیپی این نونو به شما یاد میدم. من حالا نونمو میبرم. برای فرنچ توست باید نون یک کمی قطرش کلفت باشه و بعد از اینکه بریدم باید حدود 3 یا 4 دقیقه هم بذارم توی توستر آون که توست بشه. همطور که میبینید در همین حد قطرش کافیه. حالا من این نونا رو حدود 3-4 دقیقه توستش میکنم توی توستر آون. بعد بقیه مراحل رو بهتون نشون میدم. من الان نونامو توی این مواد خیس میکنم. 2 تا اینا رو آماده میکنم. خیلی خوب، یه مقدار کره من میذارم توی تاوه و اینو تقریبا طلایی که شد برش میدارم. خب در همین حد کافیه. این از فرنچ توست ما.
اینم از فرنچ توست خوشگل ما که من الان اونو با میوه‌های تازه تزیینش میکنم. من حالا یک کمی از این فرنچ توست خوشمزم میخورم ببینم چطور شده. فوق‌العاده خوشمزه است. سپاسگزارم که برنامه امروز منو تماشا کردید. امیدوارم که لذت برده باشید و این صبحونه خوشمزه رو برای خودتون و ماماناتون درست کنید. به امید دیدار همه عزیزان تا برنامه آینده.